دریچه باز قفس بر تازگی باغها سرانگیز است، اما بال از جنبش رسته است. میان پرنده و پرواز فراموشی بال و پر است. پرنده در خواب بال و پرش تنها مانده است. سرشاره پرنده قفس را می لرزاند، نسیم هوا را می شکفد، دریچه قفس بیتاب است. دریچه باز قفس بر تازگی باغها سرانگیز است. میان پرنده و پرواز خواب پرنده است. نور را پیمودیم، افسانه را چیدیم، ابری رسید و ما دیده فرو بستیم. ظلمت شکافت، زهره را دیدیم. آذرخشی فرود آمد و ما را در نیایش فرو دید. لرزان گریستیم، خندان گریستیم. سایه را به دره ها رها کردیم، سکوت را پیمودیم. سکوت ما به هم پیوست و ما شدیم. پدرم با اسب از چراغ قرمز عبور کرد. افسر پلیس او را جریمه کرد. شب بعد اسب پدرم پرواز کنان رفت. نگیر حبات ستاره ها رو میچینم، تک تکشونو میکنم نظر چشات. نه به هم نرسیم، بی تو دلم میگیره، دق میکنه برات، دق میکنه برات. دوست داشتنم و میدونی، دل من رو میشونی بهتر از هر کسیم، ولی تو قد نمیدونی. بس با دل تو دست من، همه دردات مال من، همه غمهات مال من، روزای خوبت پای من. دنیا هزارا میشی چشمان تو، لبریزم عزیزم. دریا از این عشق پرآواز پای تو بریزم. تو لب سر کنی من شاعر چشمان تو میشم، فقط یار تو میشم، گرفتار تو میشم. لب سر کنی من شاعر چشمان تو میشم، فقط یار تو میشم، گرفتار تو میشم. خوش به حالم که یار اومده، باز اومده، میخواد محرم و یارم بشه، همه کس و کارم بشه، دل بیقرارم بشه. وقتی
قشنگ سری تو سرا خوب میدی قلبمو چلا تو که کشی ما رو آره والا کم بیا ادا بریم با هم یه جا و صفا هرچی دلت تو اصلا بخوا بمون پیشم حالا یالا یالا همینا میخواستی حالا ضربان قلب رفت بالا ستاره میشی تو شبا میزنی یه چشمک برا همینا میخواستی حالا ضربان قلب رفت بالا ستاره میشی تو شبا میزنی یه چشمک برا صفایی تو بینقص خدایی عجب حجب و حیایی تو تلایی شب صبح نشه کاشی ای با هم قرار کنیم آشتی شدی جوار قلبم تو دلم تو چه گلی کاشتی همینا میخواستی حالا ضربان قلب رفت بالا ستاره میشی تو شبا میزنی یه چشمک برا همینا میخواستی حالا ضربان قلب رفت بالا ستاره میشی تو شبا میزنی یه چشمک برا گفته ای بر سر آنم که بگیرم دستت نقد را باش که من میروم از دست امروز گر بدانم که تو بر من گذری خواهی کرد بر سر راه تو چون خاک شوم هست امروز بام را برافکن و بتاب، بام را برافکن و بتاب که خرمن تیرگی اینجاست. همچون سایه در نورش بهشتی را که میگویند باور میکنم اما دلم باور نمیدارد کزو بهتر بود نورش تو را دیدم، تو را دیدم، از تنگنای زمان جستم. تو را دیدم، شور عدم در من گرفت. بام را برافکن و بتاب که خرمن تیرگی اینجاست.
بشتاب، درها را بشکن، وهم را دو نیمه کن که منم. اندوه مرا بچین که رسیده است. مرا بدان سو بر، به صخره برتر من زمان بریده که جدا مانده‌ام. به سرچشمه بیتابی مرا بردی، نگین آرامشم گم شد. مبادا که ترس من آشفته شود، و مبادا ترس آشفته شود. صدا بزن تا هستی از جا به پا خیزد. امروز که آشفته و بی خویشتنم، دشمنم باد بدین شیوه که امروز منم. خلق گویند برو توبه کن از شیوه عشق، خلق گویند برو توبه کن از شیوه عشق. می کنم توبه ولی بار دیگر می شکنم. ای کاش که جای آرمیدن بودی، یا این ره دور را رسیدن بودی. آسمان چشم او آینه کیست؟ آن که چون آینه با من رو به رو بود. درد و نفرین بر سفر باد، سرنوشته این جدایی دست او بود. گریه مکن که سرنوشت گر مرا از تو جدا کرد، عاقبت دلهای ما با غم هم آشنا کرد، با غم هم آشنا کرد. چهره‌اش آینه یکیست، آن که با من روبرو بود. درد و نفرین بر سفر این گناه از دست او بود، این گناه از دست او بود. ای شکست خاطر من، روزگارت شادمان باد. ای درخت پرگل من، نوبهارت ارغوان باد. ای دلت خوش
خورشید خندان، سینه تاریک من سنگ قبر آرزو بود، سنگ قبر آرزو بود. آن چه کردی با دل من قصه سنگ و سبود. من گلی پژمرده بودم گر تو را صد رنگ بود. ای دلت خورشید خندان، سینه تاریک من سنگ قبر آرزو بود، سنگ قبر آرزو. سایه شدم و صدا کردم، کو مرز پریدن ها دیدن ها، کو اوج نمن، کو دره او. سایه شدم و صدا کردم، کو مرز پریدن ها کو دره او. و ندا آمد لب بسته به پو، و ندا آمد لب بسته به پو. و ندا آمد و هجومی از خورشید، تنها با سایه شدم و صدا کردم، کو مرز پریدن ها کو مرز دیدن ها، کو اوج نمن، کو دره او. و ندا آمد لب بسته به پو.
کنم هرچی توی دلم از واسط راحت نمیدونی چه چیزایی تو سرم دارم واسط به تو میکنم هی فکر نباشی با هم حیفه فدای دلت میاد تا بهت دلمو بدم هدیه تو شبم رویایی میکنی هوامو دوتایی میکنی تو با اون چشات قلب منو خیال دنیا میکنی تو شبم رویایی میکنی هوامو دوتایی میکنی تو با اون چشات قلب منو خیال دنیا میکنی بگو بگو شبیه من تو هم عاشق شدی قلب دیوونه و خیلی هنری که عاشق کنی همه زندگیمو خیلی وقت بردن چشات من مغرور آخه خیلی حرف مردم برات تو شبم رویایی میکنی هوامو دوتایی میکنی تو با اون چشات قلب منو خیال دنیا میکنی تو شبم رویایی میکنی هوامو دوتایی میکنی تو با اون چشات قلب منو خیال دنیا میکنی پرویز یاحقی، استادی بزرگ که در زندگیش ماجراهای عجیبی رو پشت سر گذاشت. عشق شدیدی که به یک دختر داشت که متاسفانه به اون نرسید. ازدواج و طلاق از بانو همیرا، تصادف ناراحت کننده و مشکل جسمی که او رو از نوازندگی دور کرد. تا 40 دوستای عزیزم سلام. شما به قسمت 5 پادکست رانچ از دیجی سوشی و دیجی وفا گوش میکنید. امیدوارم که لذت ببرید. Hot, original, and still the best. Radio Javon. چند وقتی که دورم ازت، چند وقت مجبورم فقط از پشت خط گوش کنم به صدات. پیرنی که تن تو بود در نیارم از تو تنم که بتونم گوش کنم به جا. نشدش این رابطه پابلیک، آره رومانتیک ولی خیلی کوتاه بود. بعد تو زنگ زدم بیان یکی دوتا زود، چون من عادت دارم قلب بشکنم، چون من فکر نمی کردم نه بشنوم.
تو نیستی شده سردش تنم جوری سردرگمم انگار گردشگرم فان نیستش این شهر بدون تو یه دونه خط یه دونه رو یه روز مست و یه روز شو نمیدونم خرابیه و چجوری شو کی بهت گفت شانس بهش نده کی بهت گفت آدزش بده قسمتم نه انتخابی من ندارم به سرنوشت اعتبار میخوام برگردم به وقتی که عاشقت بودم حرفامو خوردم ساکت موندم دور شدیم از هم و بینمون فاصله اومد یه چند ماهی میشه که دیگه ساکت خونم رفتی و شدی امید مال نمیدونستم دستات مافینه برام کاش میشد زد پایی به زمان هرچی گل روز بعد سرخی لبات دیوان شدم من بعد تو اینطوری نبودم قبل تو که این رو بام نمیایی حداقل منو بدرق کن مست میبینم من عکس تو فقط اینجا بغل تو گوش شد دستم از دست تو من عاشقم برعکس تو برگردم ببین چقدر سر کردم هر راهی و کج کردم ترجیح تو بود نبینی میخوام برگردم شاید یه روز عاشق شی همون آدم سابق شی تصمیم تو Marcus Aurelius is one of the most famous and well-known Stoic philosophers of all time. He was a Roman emperor from 161 to 180 after Christ, and he was the last ruler from a line later known as the Five Good Emperors. He was in one of the highest positions of power in the world at the time, and would have access to the realization of all his temptations and desires should he wish for them, but instead, he dedicated his life to fairness and justice. During his rule, Aurelius found the time to construct a series of autobiographical writings, now known as the Meditations, which has become one of the most important texts within Stoic philosophy. In the Meditations, Aurelius describes guides on how to improve oneself. These were mostly focused on taking a cosmic perspective and critically analyzing your judgment on yourself and others. As a leader of a powerful empire that experienced multiple wars during his rule, Aurelius used his own Stoic philosophy to let go of stress and worries, and to be the very best and reliable leader he could be. Stoicism is an ancient and incredibly famous philosophy that, aside from a theory, is also a truly inspiring way of thinking and living. The Stoics strongly believed that doing the right thing was the key to individual happiness, and that in order to do the right thing, sound judgment and clear rational thinking was necessary. So with that in mind, in this video, we will talk about how you can develop a rational mind through 5 important lessons that can help you think more clearly from the teachings of Marcus Aurelius. Before we continue, check your channel subscription. It is very important that you are subscribed. Click Be a Member to support us and encourage us to make more videos. Lesson 1. Train your perception. Marcus Aurelius says, choose not to be harmed and you won't feel harmed. Don't feel harmed and you haven't been. One of the greatest lessons of Stoicism is to take control of your perception. We're used to judging everything we come across. Any event we experience, any people we meet, sights we see, all of them get a value judgment. Something was either bad, good, boring, fun, beautiful, ugly, etc. This is, unbeknownst to us, a very exhausting practice, and also one that might affect our lives for the worse. For example, judging every interaction you have on a particularly hard day as awful gives the day itself an even more negative view. If you label a party you went to as boring, that is all it will be, that one boring part of your week. We often let our initial judgments of things be influenced by our emotions, which means that they are most likely not entirely rational. Furthermore, our tendency to judge every moment of our lives goes hand in hand with a tendency to talk in metaphors and hyperboles that make things seem worse. If you get dumped by your partner, you might say your ex broke your heart, instead of the fundamental fact that they no longer feel for you the way they used to. This way of speaking, or rather, this way of thinking, shapes how you feel.
It is not the actual event that makes you feel bad, but rather the way you unconsciously choose to think about it. The Stoics, in contrast, encourage people to be careful to judge everything you come across and the things that you do, and one of the ways to be careful is to undo your judgments, which essentially means to look past them, to be able to forget your first instinct and to judge something through a more optimistic and reasonable lens. You can try to reframe that boring party in your mind as an event where you got to see a new place and meet some new people. Okay, afterwards you might note that you didn't really resonate with anyone, but you didn't go in with the expectation of negativity. As such, practicing not to judge everything based on your first instinct and emotion is the very best way to start training your perception on life. Whenever you think about anything in an opinionated way, try to ask yourself, is this rational? What have I based my opinion on? Is there a better or more positive way to interpret this? Marcus Aurelius stressed that harms can only be if you consider them as harms. This means that any hard experience you went through seems harder and worse, the harder and worse you consider it to be. As such, you have complete control over how much certain situations affect you. The Stoics also encourage you to see every bad thing that happens as an opportunity or source for good. As an exercise of training your perspective in a Stoic way, there is a challenge called turning the obstacle upside down. When a new co-worker is a slow learner and their mistakes affect the company's profits, you might feel frustration. This co-worker is an obstacle to what you are trying to achieve: effectiveness, efficiency, and profit.